خیلی متشکرم که فرصتی به ما میدید برای اینکه گفتگوی حقوقی برنامه امروز رو با حضور دوست بسیار عزیز آقای دکتر امیریان وکیل پایه دادگستری تقدیم شما بکنیم. مباحث حقوقی خیلی وسیع است. هر کدومش شاید در حد یک کورس دانشگاهی نیاز به زمان داشته باشه سرفصلاش. اما امروز اختصاصا می‌خوایم راجع به چک، قوانین مرتبط با اون و اختصاصا چک‌های صیادی که خیلی ها فکر میکنن که این چک‌های صیادی خب درصد اطمینان بیشتری رو نسبت به چک‌های گذشته و سنتی داره، اعتبار بیشتری داره، ولی خب تعامل با اون هم آداب خاصی رو میطلبه، به خصوص زمانی که شما قصد مبادله چک یا دریافت چک از کسی رو دارید، باید دقت نظرهایی داشته باشید. همین چک‌های صیادی هم گهگاه در سایه بی‌دقتی‌های نیاز به پیگیری‌های حقوقی داره دعاوی مطرح میشه. اصلا باید بدونید میتونید این کار رو بکنید بر اساس حالا اون ضوابطی که مشخص شده یا نه. امیدوارم گفتگوی قابل قبولی باشه. ضمن اینکه خدمت آقای دکتر امیریان خوش آمد عرض کردیم، من و خانم پور ابراهیم و مجددا خوش آمد. درود بر شما آقای دکتر، خوش آمدید. بسم الله الرحمن الرحیم. حسبنا الله و نعم الوکیل. عرض سلام دارم خدمت شما، همکارانتون و همه بینندگان عزیز. ممنون از دعوت، در خدمتتون هستم. ما کلی پیام داریم آقای دکتر که حالا این سوال‌های دوستان عزیزی که برای ما پیامک ارسال کردن رو خواهیم پرسید، اما به نظر من بد نیست اول صحبت هامون بپردازیم به مزیت‌های چک صیادی و یه بار دیگه مرور بکنیم چه مزیت‌هایی داره و چه امتیازاتی میتونه برای ما داشته باشه. خانم پور ابراهیم، این بحث چک صیادی از در واقع دهه 90 پررنگ شد، با تحریک بانک مرکزی داد و در نهایت در سال 1400 با اصلاحاتی که در واقع در قانون صدور چک صورت گرفت اومد اجرایی شد. این بحث‌های تایید و انتقال و ثبت چک در واقع از سال 1400 شروع شد. مزایاش در مقابل، حالا آقای دکتر اصطلاح چک سنتی رو به کار بردن، ما هم از همون اصطلاح استفاده بکنیم. نسبت به چک سنتی مزایای زیادی داره. امکان جعل درش کاهش پیدا کرد، یا میتونیم بگیم اصلا غیر ممکن شد با توجه به اون شناسه‌ای که داره. خب وضعیت صادر کننده رو الان ما میدونیم، میتونیم استعلام بگیریم با توجه، خیلی هم کار راحتی هستش، استعلام بگیریم ببینیم وضعیت صادر کننده به چه صورته، حالا میخوایم معامله‌ای رو باهاش انجام بدیم. طرح دعوا که از همه مهمتره و پیگیری دعوا و حصول نتیجه به مراتب بهتر از شرایط چک‌های سنتی شد. بنابراین اتفاقی که میفته اینه که در این فاکتورهایی که در نظر میگیریم اگر باشه، به این نتیجه میرسیم که جرم چک بلامحل یا دعوای چک بلامحل، حالا به طور کلی بگیم که یه قسمتش مربوط به جرایم چک بلامحل بود، یه سریاش هم دعوای حقوقی بود، به طور چشمگیری کاهش پیدا کرد. و ما دیگه الان شاهد این هستیم که دعاوی مربوط به چک بلامحل مثل در واقع سابق آنچنان شیوع نداره. آقای دکتر امیریان، هرچند که چک‌های صیادی صادر کردنش، دریافت کردنش قوانینی داره، این خودم زمان بره با این اینترنت که ما داریم که یه دقیقه کار میکنه 5 دقیقه کار نمیکنه، واقعا توی یک قرارداد یه معامله گهگاه درد سرساز میشه و بعد بعضی ها در لحظه وقتی میخوان چکی رو دریافت بکنن شاید خیلی براشون مهم نباشه که چک کنن ببینن آیا صادر کننده اینها رو ثبت کرده. همون لحظه خودش باید اطلاعات رو تایید کنه، گاهی اوقات نمیکنه و بعد متوجه میشه که اصلا چک ثبت نشده، چک رو دریافت کرده بدون که ثبت شده باشه. چجوری میشه این دعاوی رو مطرح کرد و اصلا قابل پیگیری هست؟ بله. آقای دکتر تا این حد بگم از درجه اهمیت برخورداره که اگر چک ثبت نشده میخوان بگیرن، اصلا نگیرن بهتره. هیچ ارزشی نداره. ارزش نمیتونیم بگیم ارزش نداره، اما من قیاس میکنم، یعنی در واقع نحوه طرح دعواشه. شما فرض کنید چک ثبت نشده ای رو گرفتید، میخواید برید طرح دعوا بکنید، باید برید دادگاه طرح دعوا بکنید، مطالبه وجه مطرح بکنید، وقت رسیدگی بذارن، زمان 3.5% هزینه دادرسی طرح دعوا رو بدید، یه پروسه طولانی طول بکشه تا برسید به نتیجه. میدونید چه زمانی این اتفاق میفته که چک ثبت نشده میگیرن؟ من دیدم مثلا یه اختلال اینترنتی پیش میاد، طرف صادر کننده میگه آقا شما چکو بگی، من میرم ثبتش میکنم و بعد ثبت نمیکنه. دکتر ما دقیقاً همین مورد رو داشتیم، موکل ما مراجعه کرد، گفتش قرارداد مینوشتیم، موقع در واقع عقد قرارداد گفتن که من الان امکان ثبتشو ندارم، مثلا حالا بحث اینترنت هم گفت من بلد نیستم، باید برم خونه.
قرارداد رو امضا کرده بودن، رفته بود خونه ثبت کنه، دیگه نکرده بود، گرفتار شده بود. یعنی الا ماشاءالله ما داریم موارد رو میبینیم. برای همین تاکید داریم حتما چکی که ثبت شده همون موقع تایید بکنید، تموم بشه این در واقع نقل و انتقال چک، بعد با خیال راحت قراردادتون رو در واقع امضا بکنید. حالا ما فرض بکنیم که چک ثبت شده، یعنی در سامانه صیاد ثبت شده. اگر همچین اتفاقی افتاده باشه، خب روال خیلی راحته، روال طرح دعوا خیلی راحته. شما بعداً مراجعه میکنید به بانک، دیگه همه این گواهینامه عدم پرداخت رو میشناسن، اصطلاحاً موسوم به برگشتیه. میشهیدین میگن برگشتی رو رفتیم گرفتیم، ولی عبارت درستش گواهینامه عدم پرداخت. همون موقع که میخوان گواهینامه عدم پرداخت رو بگیرن از بانک، حتما دقت کنن که مهر داشته باشه، یعنی مهر بانک بخوره و اینکه کد رهگیری و بانک زده باشه بالای برگه. این رو که گرفتن میخوان علیه فرد طرح دعوا بکنن، باید مراجعه بکنن به دفاتر خدمات الکترونیک قضایی. پل ارتباطی، همیشه گفتیم بازم بگیم، پل ارتباطی بین قوه قضاییه، محاکم و مردم. اونجا مراجعه بکنن، باید دعوایی رو طرح بکنن. حالا نمیتونیم باز دقیق نمیتونیم بهش بگیم دعوا، درخواسته. میرن اونجا چک رو با خودشون میبرن به همراه کارت ملیشون و گواهینامه عدم پرداخت، نسبت به صادر کننده تقاضای صدور اجراییه میکنن. حالا ویژگی چی آقای دکتر خانم پوربرگ؟ خیلی ویژگی مهمیه. شما اینجا دیگه رسیدگی به معنای واقعی کلمه ندارید. دادگاه وقت رسیدگی نمیذاره. 4-5 ماه منتظر نمیشید تا وقت رسیدگی دادگاه برسه. بلافاصله بعد از اینکه واصل شد مثلا به شعبه 100، مثال 101 102 هر شعبه‌ای که هستش، واصل بشه به شعبه، در واقع رئیس اون شعبه قاضی محکمه دستور صدور اجراییه میده. اجراییه که صادر شد محتوی این موضوع که 10 روز به صادر کننده وقت میدن این مبلغ چکی که علیه طرح دعوا شده بریز. اگر واریز کرد که تمام، اگر واریز نکنه تشکیل پرونده اجرایی میشه. در کدوم واحد؟ اجرای احکام. اجرای احکام مرجع اجرا کننده است دیگه. اجرای احکام شروع میکنه به توقیف اموال صادر کننده، استعلام ثبت میگیره، ببین اگر خونه ای داره توقیف میکنه، زمین مال غیر منقولی داره، از اداره راهور ناجا میگیره استعلامو، اگر ماشینی داره که باشه، به هر مبلغی باشه، یعنی حتی مثلا 10 میلیون هم باشه، شما فرض کنید 10 میلیون ثبت شده باشه. البته باید الان با اومدن محاکم صلح باید قائل به این باشیم که شما دعاوی 100 میلیون و زیر 100 میلیون در دادگاه صلح رسیدگی میشه. محاکم عمومی، اصطلاحاً محاکم عمومی دادگستری مبالغ بالای 100 میلیون. حالا ما فرض میگیریم مثلا 200 میلیونه این مبلغ، شروع میکنه به استعلام اموال و توقیف اونها. اگر هر حسابی هم باشه این هم دیگه پر واضحه، همون موقع که چک برگشت میخوره تا قوانین همون موقع حساب بسته میشه. این یکی از ویژگی‌های خوبش اینه که اول بس نگفتیم. و در نهایت اگر اموالی نداشته باشه، ما اصطلاحاً میگم ماده 3، ولی اسم کاملش ماده 3 قانون نحوه اجرای محکومیت‌های مالیه. مستند به اون ماده 3 میاد تقاضای جلب رو توی اجرای احکام میکنه و در نهایت چه اتفاقی میفته؟ وقتی جلب صادر کننده رو بگیره، ایشون میره زندان تا اینکه بیاد پول رو پرداخت بکنه. حالا شما این پروسه رو مقایسه بکنید، یعنی رسیدگی رو ما حذف کردیم، اجرایی صادرش رو مستقیم رفتیم در اجرای احکام. حالا اگر حالت عادی باشه، چک ثبت نشده باشه، چه اتفاقی؟ باید مطالبه وجه مطرح بشه، بعد این بره وقت رسیدگی 3 ماه 4 ماه، بعد قابل تجدید نظرخواهی 5-6 ماه هم در دادگاه تجدید نظر یعنی شده 1 سال. یعنی اما میشه کاری کرد. یه نکته خیلی مهمی که من یه خسته نباشید هم بگم خدمت قضات محترم دادگستری، چون با این وضعیت پرونده‌ای که ارجاع میشه واقعا روزا سرشون خیلی شلوغه و مصرانه تلاش میکنن، جای تقدیر داره. توی رویه قضایی، یعنی رویه‌ای که قضات شکل میدن، الان یه دعوایی من دیدم مطرح میشه، میگن خب چک ثبت نشده، میان اون علیه اون صادر کننده دعوای الزام به ثبت رسمی چک صیادی رو در سامانه میخوان. یعنی از محکمه میخوان که این آقای خانوم رو ملزمش کن که بیاد این چک رو در سامانه ثبت بکنه و دادگاه رأی میده و اگر ثبت نشه به بانک مرکزی مستقیم دستور میده این رو در سامانه ثبت کنید. وقتی ثبت بشه چه اتفاقی میفته؟ دوباره اون پروسه تقاضای صدور اجرایی. این دعوایی که محصل در واقع رویه قضایی پویای ماست. من تازه دیدم این دعوا رو. حتی بعضی از شعب هم دیدم که این دعوا رو مخالفت کردن، گفتم ما اجابت نمی‌کنیم این دعوا رو. ولی به نظر میرسه که حالا
اینکه بگیم قبول نمی‌کنیم و حالا بنا به دلایلی به قول ما تکلیف مالای اتاقه. یعنی دیگه می‌خوایم اصطلاحات حقوقی به کار نبریم دیگه. زنده باشید. دکتر امیریان، معمولا ذکر میشه در معاملات که آقا اگر حالا البته تو بازار شاید عرف جور دیگری باشه، من دارم راجع به مخاطب عاممون صحبت میکنم، مثلا میگن آقا اگر در یک معامله ای داری یه قرارداد اجاره میبندی، یه خرید و فروش میکنی، چکی که میگیری باید از خود شخص بگیری، فرد پسر عموش نباید یه چک بده، بعداً داستانهایی پیش میاد، شما بهتر میدونین چه داستانهایی. سوال من اینه آیا وقتی ما چکی رو میخوایم به کسی بدیم یا از کسی درخواست دریافت چکی میکنیم باید بخوایم ازش بنویسه بابت چه چیزی؟ این قید مهمه. دکتر سوال بسیار بسیار مهمیه. این که ما بنویسیم بابت چه موضوعی تأثیر، ببین اولا علل اصول نیازی نیست. علل اصول نیازی نیست. فرض کنید شخصی اومده نوشته، حالا مثال خودمون رو بزنیم، میخواد به ما حق الوکاله پرداخت میکنه، میزنه در وجه من چک رو بابت حق الوکاله، من میرم بانک این چک رو در واقع وصول میکنم. این بابت قرارداد شماره فلان میبینیم مردم می‌نویسن. اما یه قضیه خیلی مهمه، اولا این نوشتنش حالا نمیتونم بگم خیلی تأثیر داره در سرنوشت دعوایی که در آینده شاید مطرح بشه، ولی نوشتنش بهتر از ننوشتنش. اما دکتر این نکته خیلی مهمی هستش، اینکه شما اگر در چک بنویسید بابت تضمین یا ضمانت، بابت ضمانت مشروط بکنید چک رو به شرطی، این رو نمیتونید برید تقاضای صدور اجرایی کنید. یعنی محکمه قرارت صادر میکنه، میگه اگر میخوای بری باید بری همون دعوای مطالبه وجه تو مطرح بکنی. پس باید این موضوع رو خیلی دقت بکنیم که بعضا طرف مقابل، یعنی دقت توی این موضوع بسیار سرنوشت یه معامله رو و یه دعوا رو متعاقباً مشخص میکنه. فرض کنید طرف میاد بابت یه قرارداد عادی میشه بابت ضمانت قرارداد، اینم سختگیری نمیکنه. خب فردی که گرفته چه اتفاقی میفته؟ هیچ وقت بابت ضمانت قابلیت صدور اجرایی نداره و خودشو گرفتار میکنه. پس بنابراین بابت از این لحاظ مهمه و اینکه شما قابل به تفکیک بشید بابت فلان معامله یا اینکه بابت تضمین یا مشروط. اون چکی که توی ضمانت نمیشه میشه قابلیت وصول داره دیگه، نه؟ قابلیت وصول داره بله، ولی خب قاعدتا اون چیزی که بابتش به زبان ساده بگم ضمانت بابت اون صادر شده، بابت اون صورت گرفته، اون باید اول شک گرفته باشه، بعد نقض عهد شده باشه، بعد بر مبنای اون بریم اون ضمانت رو. آقای دکتر خیلی ممنونیم. بزرگواری دارید. منت گذاشتید. هرچند که بازم میشد راجع به چکای سعیدی صحبت کرد ولی تا اینجا بسنده کنیم. خیلی متشکرم از شما. ما یه گفتگوی پزشکی دیگر، یه گفتگوی تغذیه‌ای خیلی مهمی داریم در رشته جراحی که خواهش می‌کنم این بخش رو هم با ما همراه باشید.